به نام خدا سلام عرض می کنم خدمت همه شما شاگردان عزیز. امیدوار هستم همگیتان خوب، صحتمند، سالم و سرحال باشین. بخیر به درس امروز ما حاضر شده باشین و آماده یک درس جدید باشین. شما را خوش آمدید میگم به یک درس دیگه. ما در مضمون مثلثات در صنف دهم ما امروز به ادامه درس‌های قبلی خود یک درس جدید، یک موضوع جدید را در مضمون مثلثات می‌خوانیم و از همین طریق می‌تونیم با موضوعات جدید در علم مثلثات هم آشنا شویم. برای حمایت از ما چینل بیگم اکادمی را سابسکرایب کنید و سپس زنگوله را فشار دهید تا به تمام ویدیوهای درسی ما دسترسی داشته باشید و از آنها مستفید شوید. همه شما عزیزان میفهمین که ما در درس‌های قبلی در مورد موضوعات مختلفی صحبت کردیم. شما حالا میفهمین که نسبت‌های مثلثاتی ساین، کوساین، تانجانت، کوتانجانت، سیکنت و کوسیکنت زاویه‌های مختلف را چگونه دریافت کرده میتونیم. تمام موضوعاتی بود که روز قبلی با هم دیگر در روی یک مثلث قائم الزاویه برای یکی از زاویه‌های حاده در مثلث قائم الزاویه بررسی کردیم و تمام نسبت‌ها را تونستیم دریافت کنیم. امروز در همین رابطه با هم دیگر مثال کار می‌کنیم. عنوان درس امروز ما دریافت نسبت‌های مثلثاتی میباشه و این درس ما شامل صفحه 63 و 64 کتاب ریاضی بخش مثلثات هست. هدف ما در درس امروزی هست که با هم دیگه مثال کار کنیم برای موضوعاتی که در درس قبلی خواندیم. پس قلم و کتابچه‌تان پیشتان باشه، نکات مهم درس امروز را حتما یادداشت کنید. شاگرد عزیز، هرگاه یک سوال به ما داده شده باشه و در این سوال از ما خواسته شده باشه که نسبت‌های مثلثاتی ساین، کوساین، تانجانت، کوتانجانت، سیکنت و کوسیکنت یک زاویه را دریافت کنیم در صورتی که این زاویه در حالت معیاری ترسیم شده باشه و از همه مهمتر ای که ضلع دوم زاویه از یک نقطه مشخص و معین در روی مستوی کمیت وضعیه عبور کرده باشه. بیاین با هم دیگه یک مستوی کمیت وضعیه ترسیم کنیم که متشکل از دو محور عمود بالای همدیگه می باشه. محور عمودی عبارت از محور y هست، محور افقی هم عبارت از محور x هست. تمام قیمت های x و سمت راست مثبت و سمت چپ منفی هست. تمام قیمت های y هم به سمت بالا مثبت و به سمت پایین منفی می باشه. نقطه تقاطع هر دو محور هم مبدای مستوی کمیات وضعیه هست. حالا با ما گفته که یک زاویه در حالت معیاری ترسیم شده. شما حالا با زاویه های معیاری آشنا هستید. رأس زاویه در مبدای مستوی کمیات وضعیه قرار میگیره. ضلع اصلیش یا ضلع اولش بالای جهت مثبت محور x قرار میگیره و ضلع دومش در هر نقطه دیگه‌ای قرار گرفته میتونه. خب بیاین ضلع اول خود زاویه را ترسیم کنیم. رأس زاویه در مبدای مستوی کمیات وضعیه و ضلع اولش در جهت مثبت محور x قرار میگیره. ضلع دومش در این قسمت قرار میگیره، به این شکل در این قسمت قرار میگیره و گفته شده که ضلع دوم از یک نقطه مشخص و معین در روی مستوی کمیات وضعیه میگذره و طور مثال از این نقطه میگذره. بیاین این نقطه را با رنگ سیاه برتان مشخص کنم. از این نقطه‌ای که در این قسمت با رنگ سیاه برتان مشخص کردم میگذره. یک موضوع بسیار مهمی هست که من این نقطه را کاملا به شکل فرضی انتخاب کردم. اگر این نقطه P باشه، خود ضلع دوم از نقطه P میگذره که مختصات نقطه P مختصه Xش 8 هست، مختصه Yش 15 و کلا شکل را یا همین زاویه را به شکل فرضی ما رسم کردیم، یعنی اندازه گیری نکردیم که این نقطه مختصه Xش 8 واحد باشه، مختصه Yش 15 واحد باشه. و در کل موضوع بسیار مهم این هست که یک زاویه در حالت معیاری در روی مستوی کمیات وضعیه قرار گرفته، مرکزش یا رأسش در مبدای مستوی کمیات وضعیه قرار گرفته، ضلع اول منطبق بالای جهت مثبت محور x هست و ضلع دوم هم در نقطه‌ای قرار گرفته یا قسمی قرار گرفته که از نقطه P که مختصاتش 8 و 15 هست میگذره. از ما خواسته که برای زاویه تیتا، همین زاویه‌ای که در این قسمت وجود داره، نسبت‌های مثلثاتی ساین، کوساین، تانجانت، کوتانجانت، سیکنت و کوسیکنت را دریافت کنیم. پس خوب دقت کنید که باید چه کاری را انجام بدیم. شاگرد عزیز،
بیاین همین نقطه‌ای که وجود داره را به محورها وصل کنیم. همین نقطه‌ای که به ما مختصاتش را داده، نقطه پی را به محور x هم وصل بسازیم و به محور y هم وصل بسازیم. ابتدا به محور x وصل می‌سازم. محور x را در یک نقطه قطع می‌کنم. محور x را در کدام نقطه قطع می‌کنم؟ ببینید مختصه x خود نقطه چند هست؟ 8 هست. یعنی به اندازه 8 واحد بر روی محور x فاصله را در بر گرفته. یعنی فاصله در حقیقت 8 واحد هست. حالا اگر شما همین نقطه را به محور y هم وصل بسازین، یک فاصله را بر روی محور y در بر میگیره که در حقیقتی فاصله که بر روی محور y در بر میگیره مساوی به همین فاصله هست و مختصه y نقطه 15 هست. یعنی به اندازه 15 واحد بر روی محور y در بر میگیره که مساوی به این فاصله می باشه و این فاصله را هم نشان میدیم که چند واحد هست؟ 15 واحد هست. به این شکل دو ضلع را در این مثلث داریم. یعنی در ابتدا باید براتون بگم اینجا یک مثلث قائم الزاویه تشکیل شد که ما قیمت های دو ضلع را در این مثلث قائم الزاویه داریم. یکی از اضلاع قائم در مثلث قائم الزاویه 8 واحد هست. یک ضلع قائم دیگه در مثلث قائم الزاویه 15 واحد هست. وتر مثلث قائم الزاویه نامعلوم هست. شما میفهمید وتر یک مثلث قائم الزاویه ضلعی هست که در مقابل زاویه قائمه قرار گرفته. زاویه قائمه در این قسمت هست. ضلع مقابل زاویه قائمه عبارت از وتر مثلث قائم الزاویه می باشه. حالا ما چگونه میتونیم یکی از اضلاع را در مثلث قائم الزاویه دریافت کنیم؟ قضیه فیثاغورس را یاد داریم. فیثاغورس چی میگه؟ میگه مربع وتر مساوی هست و مجموع مربعات اضلاع قائم. یعنی شما اگر وتر مربع بسازین کاملا مساوی هست و حاصل جمع مربع هر دو ضلع قائم. هر دو ضلع قائم را اگر مربع بسازین با هم دیگه جمع کنید مساوی با مربع وتر می باشه. بیاین همین کار را با هم دیگه انجام بدیم. نوشته میکنم مربع وتر. شما میفهمین که وتر را معمولا با کدام حرف نشان میدیم. یعنی در حقیقت این زاویه اگر در داخل یک دایره مثلثاتی قرار گرفته باشه وتر را به حرف R نشان میدیم. یکی از اضلاع قائم را به حرف X نشان میدیم. ضلع قائم دومی را هم به حرف Y نشان میدیم به این شکل. حالا اگر بخوایم که وتر را دریافت کنیم یعنی R را دریافت کنیم باید وتر را مربع بسازیم. میگیم R مربع مساوی هست و یکی از اضلاع قائم که X هست X را مربع بسازیم. ضلع قائم دومی هم که Y هست Y را هم مربع بسازیم. حاصل جمع مربعاتشان را پیدا کنیم و بعد از او بتانیم که وتر را دریافت کنیم. بیاین قیمت ها را در داخل فرمولی که داریم جا به جا کنیم. خب داریم R مربع، چون قیمت R یا وتر مثلث قائم الزاویه را نداریم بنابراین نوشته میکنم R مربع خودش و جای X مربع قیمت X هست 8 مربع جمع Y مربع قیمت Y هم هست 15 مربع. حالا نوشته میکنم که R مربع مساوی هست به 8 مربع 8 64 جمع 15 مربع. 15 را که مربع بسازیم مساوی هست به 225. حالا دوباره نوشته میکنم که R مربع مساوی هست و اگر 64 را جمع 225 کنیم 4 جمع 5 9 6 جمع 2 8 و 2 هم در این قسمت خودش 289. اگر هر دو سمت را تحت جذر ببریم R مربع را هم زیر جذر ببریم 289 را هم زیر جذر ببریم. چرا زیر جذر باید ببریم؟ به خاطر که ما R را به شکل تنهایی کار داریم نه اینکه مربع. بنابراین به خاطر از بین بردن مربع یا توان دوی R باید اطراف را زیر جذر ببریم. چرا؟ چون در این قسمت مربع با جذر اختصار میشه یا خلاص میشه و R مساوی هست و جذر 289 مساوی هست به 17. R را دریافت کردیم که مساوی به چند شد؟ R را دریافت کردیم که مساوی شد به 17. پس بیاین نوشته کنیم R مساوی هست به 17. اینجا یک مثلث قائم الزاویه‌ای که داریم X یا یکی از اضلاع قائم برای زاویه تیتا عبارت از چی هست؟ 8 واحد هست. Y که یک ضلع قائم دیگه برای زاویه تیتا هست Y مساوی به 15 واحد هست.
و آر که عبارت از وتر مثلث قائم الزاویه می باشه، وتر مثلث قائم الزاویه می باشه، قیمتش مساوی هست به 17. یعنی قیمت x y و همین قسم r را داریم. حالا به شکل بسیار ساده میتونیم نسبت های مثلثاتیشان را دریافت کنیم. بیاین این قسمت را براتون پاک کنم، چون شما حالا با قضیه فیثاغورس آشنا هستین، از قبل آشنا بودین و میفهمین که اگر یکی از اضلاع در مثلث نامعلوم باشه و مثلث قائم الزاویه باشه، از قضیه فیثاغورس استفاده کرده میتونیم که مربع وتر مساوی هست به مجموع مربعات اضلاع قائم. حالا بیاین نسبت‌های مثلثاتی را دریافت کنیم. یعنی چی؟ از ساین شروع می‌کنیم. ساین زاویه تیتا. ساین زاویه تیتا مساوی هست و زاویه تیتا در کجا هست؟ در این قسمت. ساین زاویه تیتا ضلع مقابل بر وتر، یعنی وای بر آر. وای بر آر مساوی هست و قیمت وای چند هست؟ قیمت وای هست 15. قیمت آر چی هست؟ 17. شما میتونید 15 را تقسیم 17 کنید، یک عدد اشاری هم به دست بیارین. در غیر از او تا همین قسمت کفایت میکنه. کوساین زاویه تیتا، کوساین زاویه تیتا مساوی هست و زاویه تیتا به خاطر که کوساینش را دریافت کنیم باید ضلع مجاور را تقسیم وتر کنیم. یعنی چی؟ یعنی x را تقسیم r کنیم مساوی هست و x، قیمت x هست 8، قیمت r هم هست 17. 8 بر 17 عبارت از کوساین زاویه تیتا هست. البته شما میتونید که 8 را تقسیم 17 کنید و یک عدد اشاری را به دست بیارید. نسبت مثلثاتی بعدی عبارت از تانجانت زاویه تیتا هست. تانجانت زاویه تیتا مساوی هست و زاویه تیتا همین زاویه هست. تانجانتش چگونه به دست میاد؟ باید ضلع مقابل را تقسیم ضلع مجاور کنیم، یعنی وای را تقسیم x کنیم. وای بر x مساوی هست و قیمت وای هست 15، قیمت x هم هست 8. 15 بر 8. میریم به طرف کوتانجانت زاویه تیتا. کوتانجانت زاویه تیتا در حقیقت برعکس تانجانت زاویه تیتا هست که عبارت از x بر r، یعنی ضلع مجاور بر ضلع مقابل. x بر y ضلع مجاور بر ضلع مقابل مساوی هست و ضلع مجاور 8 واحد هست، ضلع مقابل 15 واحد هست. 8 بر 15 عبارت از کوتانجانت زاویه تیتا هست. تیتا را هم در این قسمت فراموش کردیم، نوشته کنیم کوتانجانت زاویه تیتا عبارت از حاصل تقسیم ضلع مجاور بر ضلع مقابل، یعنی 8 بر 15 نوشته کردیم. میرسه به سیکنت زاویه تیتا. نوشته میکنم سیکنت زاویه تیتا مساوی هست و سیکنت زاویه تیتا برعکس چی هست؟ برعکس کوساین تیتا. یعنی چی؟ یعنی حاصل تقسیم وتر بر ضلع مجاور. وتر را به حرف r نشان میدیم، ضلع مجاور هم به حرف x. قیمت r چند هست؟ 17. قیمت x چند هست؟ 8. 17 بر 8 قیمت چی هست؟ 17 بر 8 عبارت از قیمت سیکنت زاویه تیتا. میریم به طرف نسبت مثلثاتی بعدی. نسبت مثلثاتی بعدی عبارت از کوسیکنت زاویه تیتا هست. کوسیکنت زاویه تیتا برعکس ساین تیتا هست. در ساین تیتا میگفتیم ضلع مقابل بر وتر، در کوسیکنت تیتا میگیم وتر بر ضلع مقابل. وتر را به حرف r نشان میدیم، ضلع مقابل را هم به حرف y نشان میدیم. پس r بر y کوسیکنت زاویه تیتا هست. قیمت r هست 17، قیمت y هم هست 15. 17 بر 15 در حقیقت قیمت کوسیکنت زاویه تیتا هست. پس ما تانستیم ساین، کوساین، تانجان، کوتانجان، سیکنت و کوسیکنت زاویه تیتا را دریافت کنیم. امیدوار هستم که شما فهمیده باشین. اگر به ما یک زاویه داده شده باشه، هیچ کدام از اضلاعش قیمت‌هایش معلوم نباشه و گفته باشه ضلع دوم از یک نقطه بگذره که این نقطه مختصاتش هر مختصاتی بوده میتونه، در این قسمت مختصاتش را گفته 8 و 15 هست، چگونه میتونیم که قیمت هر کدام از اضلاع را بفهمیم، یک ضلع نامعلوم را با استفاده از قضیه فیثاغورس دریافت کنیم و بعد از او نسبت هایشان را به شکل جداگانه دریافت کنیم. موضوع بسیار مهم در این قسمت این هست که تانجانت و کوتانجانت برعکس همدیگه هست. تانجانت شده 15 بر 8، کوتانجانت شده 8 بر 15. کوساین و سیکنت برعکس همدیگه هست. کوساین شده 8 بر 17،
سیکن شده 7/8 و همین قسم ساین و کوسیکن برعکس هم دیگه هست. ساین زاویه تیتا شده 15/17 و کوسیکن زاویه تیتا شده 7/15. یک موضوع بسیار مهم دیگه ای که در همین قسمت باید براتون بگویم این هست که شما میتونید تانجانت زاویه تیتا را ببینید. تانجانت زاویه تیتا مساوی هست و ساین زاویه تیتا بر کوساین زاویه تیتا. به این شکل شما از تقسیم کردن ساین تیتا بر کوساین تیتا میتونید تانجانت تیتا را دریافت کنید. ببین همین کار را انجام بدیم. نوشته میکنم تانجانت تیتا مساوی هست به ساین تیتا. قیمت ساین تیتا هست 15/17 15/17 بر قیمت کوساین تیتا هست 8/17 8/17. یک کسرالکسر ایجاد شد. نوشته میکنم که تانجانت تیتا مساوی هست و کسرالکسر را چگونه حل میکنیم؟ میگیم کسر اول خودش علامه تقسیم به ضرب تبدیل میشه، کسر دوم معکوس میشه. به این شکل نوشته میکنم که 15/17 علامه تقسیم را به ضرب تبدیل میکنم، 8/17 معکوس میشه 7/8. در این قسمت میتونیم 7 صورت را با 7 مخرج اختصار کنیم و در نتیجه نوشته کنم تانجانت تیتا مساوی هست و در صورت ماند 15 در مخرج ماند 8. 15/8 تانجانت تیتا را تانستیم از تقسیم کردن ساین تیتا بر کوساین تیتا دریافت کنیم که کاملا همون قیمتی هست که پیشتر هم تانستیم از تقسیم کردن ظلم مقابل بر مجاور هم دریافت کنیم. یعنی شما میتونید تانجانت تیتا را از تقسیم کردن ساین تیتا بر کوساین تیتا هم دریافت کنید. یعنی موضوعات را براتون نوشته کنم. شما تانجانت تیتا را میتونید چگونه دریافت کنید؟ همین قسمی که پیشتر دریافت کردیم. ساین تیتا را تقسیم کوساین تیتا کنید. به خاطر دریافتن کوتانجانت تیتا مساوی هست و میتونید کوساین تیتا را تقسیم ساین تیتا کنید. این کار را شما حتما در همین سوالی که حل کردیم در کتابچه هایتان دریافت کنید و روز بعدی حتما من کتابچه های شما را میبینم. کوتانجانت تیتا شما میتونید که سیکنت تیتا را از 1/کوساین تیتا دریافت کنید. 1/کوساین تیتا. کوسیکنت تیتا را شما میتونید از 1/ساین تیتا هم دریافت کنید. ساین تیتا. دو موضوع دیگه هم وجود داره. ای که شما میتونید تانجانت تیتا را از 1/کوتانجانت تیتا دریافت کنید و برعکس این موضوع کوتانجانت تیتا را میتونید از 1/تانجانت تیتا هم دریافت کنید. این موضوعاتی روابطی که بین نسبت‌های مثلثاتی وجود داره واقعا ضروری هست که تمامتون اینا را یاد بگیرین و شما میخوایم تمام این روابطی را که براتون نوشته کردم را از خود سوالی که در صنف حل کردیم دریافت کنید. تنها تانجانت تیتا را از تقسیم کردن ساین تیتا بر کوساین تیتا در صنف کار کردیم. بقیه روابطی را که براتون نوشته کردم را شما در کتابچه هایتان نوشته میکنید. بعد از اون سوالی که در صنف حل کردیم را مطابق به این روابط قیمت های تانجانت، کوتانجانت، سیکنت، کوسیکنت و کوتانجانت را دریافت میکنید. تمام این قیمت ها را دریافت کرده روز بعدی به صنف بیارین، در سایت را هم تکرار کنید تا روز بعدی که دوباره مضمون مثلثات داریم. همه شما را به خداوند بزرگ و بی نیاز میسپارم. خدا نگهدارتان. قبل از آغاز درس بعدی وقفه کوتاه میگیریم.